با درود به شما همراهان عزیز. محتوای این ویدیو عبارت است از غشای پلاسمایی، انتشار تسهیل شده، انتقال فعال، اسموز، اندوسیتوز و اگزوسیتوز. تا پایان ویدیو با ما باشید. لطفاً لایک، کامنت و سابسکرایب ویدیو رو فراموش نفرمایید. غشای پلاسمایی بیشترین ماده تشکیل دهنده غشای پلاسمایی فسفولیپید است. بعد از آن مواد دیگری مانند پروتئین ها و کربوهیدرات ها نیز در آن شرکت کردند. پروتئین های غشا به شکل های مختلف مانند پروتئین های پیرامونی، کامل، کانالی، پمپ و دریچه‌دار در ساختار غشای پلاسمایی شرکت دارند و به عبور مرور مواد در غشا کمک می‌کنند. علاوه بر این در غشای سلول‌های جانوری کلسترول نیز دیده می‌شود. مواد به طرق مختلف مانند انتشار ساده، انتشار تسهیل شده، انتقال فعال، اسموز، اندوسیتوز و اگزوسیتوز از غشای سلول عبور می‌کنند. انتشار ساده حرکت مولکول‌ها از منطقه‌ای که تراکم مولکول‌ها زیاد است به منطقه‌ای که تراکم مولکول‌ها کم است را انتشار یا انتشار ساده می‌نامند. این حرکت فقط بر اساس شیب غلظت صورت می‌گیرد و مواد از همه جای غشای سلول عبور می‌کنند. عامل حرکت جنبش مولکولی است و سلول برای آن انرژی مصرف نمی‌کند. مثلا اکسیژن و کربن دی اکسید با همین روش از غشای سلول عبور می‌کنند. انتقال یک طرفه تا زمانی ادامه می‌یابد که تراکم مولکول‌ها در دو سوی غشا برابر شود. انتشار تسهیل شده در این فرآیند هم مولکول‌های مواد از منطقه پرتراکم به منطقه کم تراکم حرکت می‌کنند. با این تفاوت که مولکول‌های پروتئینی انتقال مواد را تسهیل می‌کنند. یعنی این پروتئین‌ها در سمت پرتراکم به مولکول‌ها می‌چسبند و با تغییر شکلی که در ساختار آنها ایجاد می شود مولکول‌ها را در سمت کم تراکم غشا رها می کنند. در این روش هم سلول انرژی مصرف نمی کند. انتقال فعال فرآیندی است که سلول با مصرف انرژی مواد را برخلاف شیب غلظت از منطقه کم تراکم به منطقه پر تراکم انتقال می دهد. در تصویر می‌بینید که تراکم یون‌های سدیم در بیرون بیشتر است و تراکم یون‌های پتاسیم در داخل سلول بیشتر است. با این وجود پمپ پروتئینی با مصرف یک مولکول ATP 3 یون سدیم را به بیرون و 2 یون پتاسیم را به داخل سلول انتقال می‌دهد، برخلاف شیب غلظت. در این پمپ 3 جایگاه برای یون سدیم، 2 جایگاه برای یون پتاسیم و 1 جایگاه برای مولکول ATP وجود دارد. ابتدا 3 یون سدیم در جایگاه خود قرار می گیرد. سپس ATP مصرف می شود. پمپ سدیم ها را به بیرون از سلول انتقال می دهد و به دنبال آن 2 یون پتاسیم در جایگاه خود قرار گرفته و به داخل سلول انتقال داده می شود. یعنی با انرژی یک مولکول ATP هر دو انتقال انجام می شود. کانال‌های دریچه‌دار در غشای سلول‌ها کانال‌هایی به نام کانال‌های دریچه‌دار نیز وجود دارد که نمونه معروف آن کانال‌های دریچه‌دار سدیمی و پتاسیمی است. هنگامی که سلول تحریک می‌شود مانند سلول‌های عصبی، ابتدا درپوش کانال‌های دریچه‌دار سدیمی باز می‌شود و یون‌های سدیم وارد سلول می‌شوند. سپس آنها بسته می‌شوند و درپوش کانال‌های دریچه‌دار پتاسیمی باز می‌شود تا یون‌های پتاسیم خارج شود. در این فرآیند هم ATP مصرف نمی‌شود. اسموز این واژه برای آب استفاده می‌شود. در این فرآیند مولکول‌های آب از جایی که تراکم مولکول‌های آب زیاد است یعنی رقیق، جایی که مولکول‌های آب زیاد باشد رقیق است، به منطقه‌ای که تراکم مولکول‌های آب کم است یعنی غلیظ حرکت می‌کند. در تصویر می‌بینید که بین دو لوله پرده‌ای با نفوذپذیری نسبی وجود دارد مانند غشا. مولکول‌های آب می‌توانند از آن عبور کنند ولی مولکول‌های قند نمی‌توانند از آن عبور کنند. بنابراین مولکول‌های آب از راست به چپ حرکت می‌کنند. سطح آب در لوله سمت راست پایین آمده و در لوله سمت چپ بالا می‌رود. فشار لازم برای توقف این حرکت فشار اسموزی نامیده می‌شود. اندوسیتوز یا درونبری
بعضی یافته‌ها می‌توانند ذرات درشت را با فرایند درونبری یا اندوسیتوز به داخل خود انتقال دهند. در این فرایند که با مصرف انرژی انجام می‌شود، غشای سلول با ایجاد فرورفتگی مواد جامد یا مایع را می‌بلند. قسمتی از غشای سلول کنده شده و وزیکول تشکیل می‌دهد. بنابراین در اندوسیتوز غشا کاسته می‌شود. سپس لیزوزوم‌ها آنزیم‌های خود را روی آن ریخته و ماده داخل وزیکول را هضم می‌کنند. انواع اندوسیتوز. اندوسیتوز 3 نوع است: فاگوسیتوز، پینوسیتوز و اندوسیتوز با واسطه گیرنده‌ها. 1. فاگوسیتوز نوعی از اندوسیتوز است که در آن ذرات خارجی جامد و باکتری‌ها توسط گلوبول‌های سفید بلعیده شده و از بین می‌روند. مثلا ماکروفاژها و نوتروفیل‌ها با همین روش باعث از بین رفتن باکتری‌ها می‌شوند، یا آمیب با ایجاد پاهای کاذب ذرات غذایی را از محیط دریافت می‌کنند. 2. پینوسیتوز گاهی سلول مایعات خارج و ذرات معلق آن را می‌بلند و به شکل وزیکول به درون خود منتقل می‌کنند که به آن پینوسیتوز یا قطره‌خواری می‌گویند. وزیکول‌ها که به این صورت تشکیل می‌شوند به لیزوزوم‌ها وصل شده و توسط آنزیم‌های لیزوزوم‌ها از بین می‌روند. 3. اندوسیتوز با واسطه گیرنده. برخی مواد مانند پروتئین‌های کمچگال با روش اندوسیتوز با واسطه گیرنده به درون سلول منتقل می‌شوند. در این روش بخش کوچکی از غشا دارای گیرنده‌های خاص است. مواد روی گیرنده‌ها مستقر می‌شوند و سپس در غشا فرورفتگی ایجاد می‌شود. سمت درونی غشا را پروتئین‌های کلاترین پوشانده است و گیرنده‌ها به درون غشا و پروتئین‌های کلاترین فرو رفته است. فرورفتگی غشا ادامه پیدا می‌کند و بالاخره با تشکیل وزیکول از غشا جدا می‌شود. اگزوسیتوز یا برونرانی گاهی نیاز است که سلول موادی را به خارج از سیتوپلاسم منتقل کند، مانند ترشح برخی پروتئین‌ها به بیرون از سلول. این فرایند را اگزوسیتوز یا برونرانی می‌نامند. ابتدا مواد در وزیکول‌های بسته‌بندی می‌شوند و سپس به سوی غشای پلاسمایی هدایت شده و وقتی این وزیکول‌ها به غشای پلاسمایی رسیدند به سمت داخلی غشا می‌چسبند. غشای وزیکول به غشای پلاسمایی ملحق شده و منفذی برای خروج مواد باز می‌شود و مواد به بیرون از سلول‌ها هدایت می‌شود. به 2 نکته باید توجه کرد. یکی اینکه این فرایند هم مانند اندوسیتوز با مصرف انرژی همراه است، یعنی سلول برای آن انرژی مصرف می‌کند. دوم اینکه غشای وزیکول به غشای سلول اضافه می‌شود، بنابراین در اگزوسیتوز بر وسعت غشای سلول افزوده می‌شود. خب عزیزان، درس امروز ما هم در اینجا به پایان رسید. دوباره ویدیو رو ببینید و با نگه داشتن ویدیو نکات مهم رو یادداشت کنید. لطفاً لایک، کامنت و سابسکرایب ویدیو رو فراموش نفرمایید. به کانال سوا سر بزنید. حتما براتون مفید خواهد بود. آدرس ما @سوا چنل 1. ایام بکام. خدا نگهدارتون. بدرود.